بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در ماه رمضان هستیم و در برنامه رمضان در کشورها از شبکه تلویزیونی شارجه. اون چیزی که لازم هست ما بدان توجه کنیم در این ماه تلاوت قرآن و اون چیزی که خداوند از ما خواسته، یعنی شما قرآن بخوانید. هر چیزی که، هر نحوهی که، هر طوری که میسر شد. فقرؤوا ما تیسر من القرآن، اون چی میسر شد بخوانید. ولی آیا برای ما مشکل است که روزی یک جزء قرآن بخوانیم در ماه رمضان، که لااقل یک ختم قرآن در خانه ما باشد، در بین خانواده ما یک ختم قرآن باشد، به گونه‌ای که بچه ها و خانواده را دور هم جمع کنیم و هر شب یک جزء بخوانیم؟ آیا این مشکل است؟ به نظر من مشکل نیست، زیرا که این کمترین عملی است که ما در رابطه با قرآن انجام میدهیم. قرآنی که خداوند در همین ماه آن را نازل فرموده. شهر رمضان الذی انزل فیه القرآن هدی للناس و بینات من الهدی و الفرقان، اون ماهی که خداوند در آن قرآن فرود آورده است، یعنی رمضان هست، که در جایی میفرماید که در این ماه شب قدر است. لیلة القدر خیر من الف شهر، از 1000 ماه بهتر است. انا انزلناه فی لیلة القدر، ما در شب قدر این قرآن را فرود آورده ایم. پس شایسته است برای هر مسلمان که لااقل شبی یک جزء قرآن بخواند. اگر که شما بیشتر انجام بدهید به مراتب بهتر هست و اجر بیشتری دارید. عرض کردم که بزرگان دین، کسانی که اهمیت میدادند به رمضان، تمام کارها را تعطیل میکرده و مشغول تلاوت قرآن و نماز میشدند. تلاوت قرآن به گونه‌ای که خدا فرموده، نه با عجله و سرعت. بعضاً این قرآن را یک دستاویز قرار میدهند برای افتخار، برای فخر فروشی. این جایز نیست که با عجله شما آن را بخوانید و بعداً بگویید که ما در ماه رمضان 30 ختم کردیم، هر روزی یک ختمی. مگه میشه؟ در سوره مزمل میفرماید که ورتل القرآن ترتیلا، قرآن را آهسته، با صدای خوب، با رعایت احکام تجوید و تلفظ حروف از مخارج حروف تلاوت کنید. نه اینکه با عجله میخواهید بخوانید و هدفتون ختم قرآن است. طمأنینه و آرامش و تدبر. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. در سوره محمد این را میفرماید که آیا به قرآن توجه نمی کنند، از قرآن یاد نمیگیرند، از قرآن پند نمیگیرند، از قرآن نمی آموزند؟ قرآنی که خداوند میفرماید لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأیته خاشعا متصدعا من خشیة الله، این قرآنی که ما اگر بر کوه فرود می آورده ایم فروتن می شد به خاطر عظمت این قرآن. حال شایسته نیست که ما با کیفیتی بخوانیم که نه در معنی ظاهری و نه در تلاوت آن و نه در تدبر آن و نه در تلذذ از معانی و تلاوت آن بهره‌ای نبریم. به این چنین قرآن خواندن میگویند بازی با قرآن، و قرآن نازل نشده که ما با آن فخر بفروشیم یا با آن بازی کنیم. قرآن کلام الله است و کلام الله صفت الله است که با هر سطری که میخوانید باید چیزی یاد بگیرید و این خیلی عجیبه. تنها کتابی که فرسوده نمی شود، معنی آن از بین نمی رود، کهنه نمی شود. عرض کردم فرسوده نمی شود، نه این که کاغذهایش فرسوده نمی شود، فرسوده معنی نمی شود. اگر هم 10 بار شما بخوانید، تکرار کنید، یک صفحه را شما 10 بار تکرار کنید،
هر باری که این صفحه میخوانید یک چیز جدیدی یاد میگیرید و این است معجزه قرآن. برعکس کتاب‌های دیگر، شما کتاب‌های دیگر دارید میخونید براتون مثل رمان، مثل داستانه، این کتاب تکرار میشه، این کتاب براتون خسته کننده است، برای بار دوم، سوم، چهارم که میخوانید دیگه نمیخواید بخوانید، برای اینکه خسته کننده است، تکراریه براتون، به جز قرآن که امکان نداره تکراری بشه. شما هر دفعه‌ای که میخوانید یک چیز جدیدی یاد میگیرید و این معجزه قرآن است. و این قرآنی که خداوند میفرماید درش تدبر معنی داشته باشید و تنها کتابی است که خواندن آن اجر است، حفظ آن اجر است، تدبر در معانی آن اجر است و نوشتن آن اجر است، تعلیم آن اجر است. بهترین عمل، بهترین درس، درس قرآن و تلاوت قرآن است. میفرماید خیرکم من تعلم القرآن و علمه. بهترین شما آنهایند که قرآن بیاموزند و به دیگران یاد دهند. قرآن بهترین علم است، والاترین علم است، سرآمد تمام علوم و دانش هاست، زیرا کلام الله است. از اینجاست که این قرآن لا یمسه الا المطهرون است. جز پاکان کسی به قرآن دست نزند. انسان باید پاک باشد، با وضو باشد، غسل بر او واجب نباشد، در حالت جنوب نباشد و انسان مشرک نمیتونه به این قرآن دست بزنه تا اینکه ایمان بیاورد. پس این قرآن عظمت دارد. برای عظمت قرآن ابهتی قائل بشید که لیاقت قرآن داشته باشد. حال که درباره قرآن ما فهمیدیم و این قرآن که یهدی للتی هی اقوم، برای بهترین راه ها، استوارترین راه ها راهنمایی می کند. قرآن برعکس کتاب های دیگه درش داستان هست، درش پند هست، درش توحید هست، درش عبادت هست، درش احکام هست. از قرآن پند بگیرید. چون تو میخواهی مسلمان زیستن، شعر اقبال لاهوری، نیست ممکن جز به قرآن زیستن. اگر بخواهی مسلمان باشی باید با قرآن زندگی کنی. قرآن سر مشق زندگی خود قرار بده، الگوی خود قرار بده. کلام الله است. لذا شایسته نیست برای انسان مسلمان و مؤمن که در 24 ساعت قسمتی از آیات قرآن را تلاوت نکند. عرض کردم میفرماید فقرؤوا ما تیسر من القرآن، اون چی میسر شد، یک صفحه، نصف صفحه، چند آیه، 2 صفحه، 10 صفحه، بعد از نماز صبح، بعد از نمازهای 5 وقت، قبل از خوابیدن، در نمازها، روحانی، حفظ، مراجعه، تمام اینها می شود عبادت. حالا جالب اینجاست که می شود عبادت. هر حرفی از قرآن حسنه و پاداشی دارد. هر حرفی، نه هر کلمه ای. می فرماید لا اقول الف لام میم حرف ولکن الف حرف و لام حرف و میم حرف. شما توجه کنید در گفتن مثلا الف لام میم شما 30 حسنه دارید، 3 تا حرفه. حالا چه رسد که شما بخواهید 30 جزو قرآن بخوانید و 114 سوره. این ماه قرآن است. ماه رمضان ماه قرآن است. اگر ما در این ماه قرآن نخوانیم پس کی بخوانیم؟ اون که در اروپا است قرآن میخواند، اون که در مکه و مدینه هست هم قرآن میخواند. این قرآن برکت دارد که در شرق دنیا و در غرب دنیا همان قرآن است و همان تلاوت است و همان تعبد است. کتابی که با تلاوت آن انسان تعبد خود را به خدا نزدیک می کند. یکی از سوالهایی که در قبر از من و شما می شود
اینه که کتابت چی بود. من ربک، ما دینک، من نبیک. کتابت آخر چی بود؟ کتاب ما قرآن است. دستورالعمل ما قرآن است. قرآن خوانده ایم، حفظ کرده ایم، با قرآن نماز خونده ایم، با قرآن زندگی کرده ایم، با قرآن هم مردیم. خیلی مهمه. به قاری قرآن گفته می شود که بخوان در بهشت، بخوان، هرچه بیشتر بخوانی منزلت تو در همون آیه است که با آن قرآن تمام می کنی و می خوانی. منزلت بالاتر، هر منزلتی که بالاتر است از آن قاری قرآن است. تلاوت قرآن برای انسان مؤمن یک عمل لاینفک است. پس آیه 29 سوره فاطر همین چیزی که بنده عرض کردم، ان الذين یتلون کتاب الله، یک، و اقام الصلاة و انفقوا مما رزقناهم سرا و علانیه یرجون تجارة لن تبور. با صیغه مضارع آمده، یتلون یعنی این صفت منفک نشدنی از اونهاست. همیشه در حال تلاوت قرآنند و همیشه میخوانند. مضارع استمراری است. صفت امروز، فردا، امشب، شب بعد، و این ماه و ماه بعد، و این سال و سال بعد، این لحظه و لحظه آینده. و تنها کتابی است که با خوندن آن شما لذت میبرید. اما نباید قرآن را دستاویز مسائل مادی قرار دهیم. لذا در مسئله تلاوت قرآن اخلاص لازم است. اگر برای الله نباشد بیهوده است. یکی از اعمالی که در روز قیامت از انسان پرسیده می شود، می گوید شما چرا قرآن خوندید؟ انسانی که تظاهر می کرده، انسانی که ریا قرآن می خونده، بهش گفته می شود چرا قرآن خوندید؟ کتاب خداست، ما خوندیم. دستور تو بوده ای الله، ما خوندیم. بهش گفته می شود کذبت، دروغ میگی. قرآن خوندی که بهت بگن صدای خوبی داری. وقت قیل، گفته شد، تمام شد. پاداش خود را در دنیا شما گرفتید، اینجا دیگه هیچ اجری ندارید. پس اخلاص در تلاوت قرآن معنیش چیه؟ یعنی این که من نروم به خاطر تعریف و تمجید و به من پول بدهند و به من هدیه بدهند قرآن بخوانم. قرآن بخوانم که دیگران را تحت تأثیر قرار بدهم. هدفم یادآوری و تذکر باشد برای قرآن. هدفم تشویق برای حفظ قرآن و تلاوت قرآن باشد. این اجر است. اما هدف فخر فروشی، صدای من خوب است، من انسان بالاخره قاری هستم و من بلدم، صدای خوبی دارم، تمام شد. اجر از بین رفت. از روز اول شما بدون اجر ماندید. والعیاذ بالله. و این است که انسان خسر دنیا و الاخره می شود. مسئله اخلاص در تلاوت قرآن یک موضوعی است که مد نظر هر مسلمان است. چرا میگویم در رمضان؟ چون که ماه قرآن است و اخلاص درش بیشتره. من و شما در خانه میخوانیم، در اتاق خود میخوانیم، کسی هم ما را نمیبیند. فخر فروشی هم در این نیست. هدفمان یادآوری است. اگر با خانواده دور هم میشینیم، در مجلسی، در نشیمن، در ساله و در جایی که اعضای خانواده می‌نشینند، قرآن میخوانیم که یادآوری باشد برای خود و فرزندان و خانواده. اون که در اتاق خواب خود قرآن میخواند اخلاص بیشتری دارد. اون که هر لحظه قرآن میخواند بدون این که توقع تعریف و تمجید از دیگری داشته باشد، بدون این که بخواهد ریا و تظاهر کند و به رخ دیگران بکشد، اجر ویژه‌ای دارد. در حدیث داریم که قاری قرآن میآورند روز قیامت
در پیشاپیش آن سوره بقره و آل عمران می رود و از صاحبش دفاع می کند. قرآن از خواننده خود دفاع می کند. قرآن از حافظ خود دفاع می کند. قرآن از کسی که از آیات آن تدبر کرده دفاع می کند در روز قیامت. و این بهره است که قاری قرآن دارد و کتاب دیگر ندارد. آیا بدین نتیجه رسیده اید که این تنها کتابی است که همیشه جدید است، همیشه مدرن است، در هر سرزمین، در هر قاره، در هر جا، در هر مکان شما قرآن بخوانید یک چیز جدیدی دارید؟ اون که پادشاه است قرآن میخواند استفاده میبرد، اون که وزیر است قرآن میخواند استفاده میبرد، اون که انسان عادی است قرآن میخواند و استفاده میبرد. اجر کسی بیشتر است که اخلاص بهتری داشته باشد در تلاوت قرآن و در تدبر معانی قرآن و دنبال حقیقت هست و دنبال این است که از قرآن یاد بگیرد. می‌فرماید ما فرطنا فی الکتاب من شیء، هیچی در این قرآن جا نگذاشتیم مگر این که گفتیم که حکمش چیست، حلال است یا حرام، جائز است یا مکروه، مباح است یا نیست. تمام اینها احکام اشیا را گفتیم، عقاید را گفتیم، توحید را گفتیم، داستانها را گفتیم. یعنی زمانی که آیه 3 سوره مائده نازل می شود که الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا، یا آیه‌ای که علما می‌فرمایند واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله، دیگه آخرین آیه‌ای بود که در این قرآن آمده. یعنی همه چیز را درش کامل کردیم، از روز اولی که به محمد صلی الله علیه و سلم گفتیم اقرأ بسم ربک الذی خلق تا آخرین آیه‌ای که الیوم اکملت لکم دینکم، یا آیه دیگر واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله، تا آخر این آیه. بین این آیه و اون آخرین آیه تمام احکام، تمام ما یحتاج یک انسان مؤمن در سعادت دنیا و آخرت در این قرآن قرار دادیم. حال ای مؤمن شما بیا از این قرآن استفاده ببر، استفاده معنوی، استفاده تدبر، استفاده عمل، استفاده یاد گرفتن، استفاده به خدا نزدیک شدن. با قرآن بیشتر به خدا نزدیک می شوید. از خدا بخواهید که به شما توفیق تلاوت قرآن و تدبر در معانی قرآن عطا فرماید. یکی از اسمی که بر قرآن هست ذکر هست. ذکر یعنی قرآن. اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. این دعای پیامبر بود. از اینکه این برنامه را برای دیدن انتخاب کردید تشکر میکنم. تا دیدار دیگر شما را به خدا میسپارم و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.